بسم الله الرحمن الرحیم. در فرهنگ اسلامی ما بالاترین ارزش قرب الهی است. تنها راه رسیدن به قرب الهی عبادت خداست. اون وقت درباره عبادت بحث شده که عبادت یعنی چی؟ چند قسم عبادت داریم، چند مرتبه داره عبادت، چگونه باید ما در زندگیمون عبادت را متجلی کنیم به طوری که همه زندگی ما رنگ عبادت به خود بگیره. اینه که هر حرکت ارادی از دو منبع، از دو مبدأ سرچشمه میگیره. یکی منبع شناخت و معرفت و دانشه و یکی منبع میل و اراده و علاقه به انجام اون کار و رسیدن به نتیجهش است. بالاترین انگیزه‌ای که میتونه انسان را وادار کنه که در مسیر تقرب به خدا گام برداره محبت به خداست. وقتی محبت خدا طلوع بکنه بر دل مؤمنی، او را از هر چیزی که مشغول کند باز بداره از خدا، او را بازش کنه. کمالات انسانی، ارزش‌های انسانی هم غالباً رابطه زیگزاگی دارن. یکی مقدمه است برای دیگری. وقتی اون فراهم شد، زمینه برای رشد اون یکی اولی رو بیشتر فراهم. پس اول محبتی داریم، میخوایم بیشتر بشه، میگیم برای معرفت تو زیاد کن. پس محبت مقدم است بر معرفت. از اون طرف آدم تا یه چیزی رو نشناسه که دوست نمی‌داریم. ما اول باید شناخت پیدا کنیم تا محبت داشته باشیم، یا اول محبت داشته باشیم تا بریم کسب شناخت کنیم. و سوال میشه که چه کار کنیم؟ بالاخره ما این هستیم که صبح تا شب مشغول گرفتاری‌های دنیا و زد و خورد و رقابت‌ها و در مال و منال و پست و مقام و اینا هستیم. چه کار کنیم که بتونیم در این مسیر پیش بریم؟ محبتمون به خدا و به دنبالش اولیاء خدا بیشتر میشه. محبت اولیاء خدا یک شعاعی از محبت خداست. ما برای اینکه این راه رو طی کنیم باید شناخت داشته باشیم، بدونیم چی کار باید کرد تا محبتمون به خدا بیشتر کنیم.